گفتن که این کتاب را از کتابخانه‌های ایران برداشته جماعت دجالیه. این بله که این رهبر الباب السادس و الثلاثون، باب 36 در بیان این که امام علیه السلام امیرالمؤمنین علیه السلام نهی کرده اولادشان را که قبل از اونها کسی قبل از امام عصر علیه السلام قیام نکند. هر کسی که از فرزندان من خروج بکند و به غیر عمل من عمل بکند و به غیر سیرت من عمل بکند، من از او بری هستم. هر کسی که قبل از فرزندان من قبل از امام عصر علیه السلام ظهور بکند، بله او منحرف هست و من او را تایید نمی کنم. یاکم و دجالین، بر حذر باشید از 2 دجال از پسران حضرت زهرا سلام الله علیها، به خاطری که 2 دجال از فرزندان حضرت زهرا سلام الله علیها ظهور میکنند. دوستان عزیز من، لذا ما هم شما در طایفه را طایفه دجالیه نامیدیم به این خاطر. لذا این که سعید یا اینه وقتی که ببین حالا من به شما میگم، وقتی که ظالمه، وقتی که قاتله، وقتی که منحرفه، وقتی که